اگر شما ارز پی میخرین، اگر شما شیبا میخرین، اگر ارزایی را میخرین که بنیادشان معلوم نیست و نمیفهمین چیکار انجام میده، بدون شک پولای خود از دست میتین. سرمایه گذاری در ارزهای دیجیتال اینقدر ساده نیست که شما فقط ارزایی را بخرین که چندین صفر داره و با امید از اینکه اونا $1 شوه تا اینکه شما میلیونر شوین. امکان نداره عزیزی بیادر، امکان نداره. از میلیون نفر یک نفر شاید بتونی را پیدا بکنه. باورم کسایی هست که ارز ساخته، اونا قبل از قبل میخرن، بعد از اینکه ارز پام شد میفروشن و اونا میلیونر میشه و پول موتو در جیب از اونا میره. پس در این ویدیو براتون میگم کدام ارزها را بخرین، کدام ارزها را باید فوکس داشته باشین. لایر 1، لایر 2، گیمینگ، کدام پروژه هست. و در بولرن پیشروی هالوینگ که ما در راه هسته که میبینیم در ماه اپریل به وقوع میپیونده، بازار اگر هر اصلاحی میکنه، هر کرش میکنه، با ما موقع خوب خرید است که ما باید ارزهای دیجیتال خوب را پیدا بکنیم و خرید بکنیم. چرا باید خرید بکنیم؟ به خاطر که پاداش تمام ماینرها نصف میشه و این یک نشانه خیلی بول یا گاوی برای بیت کوین است و زمانی که بیت کوین بالا میره با خود آلت کوین ها را بالا میبره. تو اگر پول یک بیت کوین نداری، میتونی پول نمیفهم 200 500 $1000 تا بالای آلت کوین ها سرمایه گذاری بکنین، تقسیماتش بکنین. در ویدیو لا بالاش براتون میگم کدام ارزها رو بخرین، با کدام پولا وارد شوین. یکی از ارزها خود بیت کوین است. شما به هیچ وجه اجازه ندارین بالاتر از 50% پولتون بالای یک ارز ببرین. مثلا شما میخواین شیبا بخرین، نمیتونین 100% پول خود بالای شیبا ببرین، اشتباه است. شما که جدید هستین، فرض نمیکنن $100 دارین، $500 دارین، $1,000,000 دارین، هر قدر پول دارین، 50% از پولتون لطفاً بالای بیت کوین یا اتریوم یا بالای اردوزی سرمایه گذاری بکنین. حالا اگر شما خیلی ریسکی کار میکنین، بعدش پول خود تقسیمات میکنین بالای ارزهای دیگه که قابل سرمایه گذاری است و واقعا ارزش سرمایه گذاری را داره. یکی از ارزها به نام اتنا است. اتنا که فعلا 17 میلیارد دلار مارکت کپش است و ولیم 24 سال گذشتهش 1.35 میلیارد دلار است که بعد نیست برای یک آلت کوین و مکس سپلایش هم 15 میلیارد است که بازم برش بد نیست و رنکینگش امروز 53 در بازار ارزهای دیجیتال. یعنی چقدر ارزی که ما داریم در رتبه 53 قرار داره اتنا یا ENA و پایین‌ترین قیمت خود 0.52 سنت دیده و بلندترین قیمت خود 1.516 سنت، یعنی 51 $1.5 قیمت خود دیده و من برای ارز ترید انجام داده بودم و یک سود بسیار خوب از ارز گرفتم. شما ببینین این پوزیشن ما بود که دیروز نه تاریخ 5 اپریل ما یک پوزیشن بالازی باز کردم و بالاتر از 60% از این سود گرفتم از بازارش. برای $20,000 آمریکایی خریدم و امروز که سوداش کردم بالاتر از $12,000 آمریکایی فایده گرفتم و از داخل ارزش برآمد، یعنی $33,000 تقریبا سوداش کردم. ما اینجا خریده بودم، قسمی که شما میبینین جایی که بای زدیم معلوم دار است اینجا است و جایی هم که سل زدیم، تقریبا جایی که بعد از او ریزش به وقوع پیوست و این ریزش موقع خوب خرید به کسایی هست که میخواین ارز هولد بکنن. ما یکی از هولدرایش میخوایم باشم و دوباره میخوایم که قیمتای پایینتر بره ما باز دوباره بخرم که فعلا منفی 12% است، یعنی ما 12% فعلا پیش هستم. اگر اون وقت نمیفروختم امروز شاید فایده ما $8,000 میبود نه $12,000 میبود و اینجا خریدم و قشنگ در جایی که فهمیدم بازار اصلاح میکنه فروخته میشه. و همچنان برای بچهای VIP که پیش ما درس میخوانن لینک وبسایتش در پایین است، میتونید شما هم ثبت نام کنید، میتونید شما هم باشین و با اونا هم گفتم که ما از این پوزیشن برآمدیم. شما میتونید سیو سود کنید. سیو سود بد نیست در بازار مالی، بالای 60% فایده فقط بالای یک ارز اونم در اسپات بسیار یک سود قشنگ است. اونم ظرف 4 5 یا 6 روزی فایده را گرفتی که اصلا خیلی عالی است و این ارز را برای شما پیشنهاد نمیکنم. این کار است که خودم انجامش میتونم، خودم بالای ارز رو ترید میکنم. شما میتونید فقط واچ لیست داشته باشید. شما خودتون باید برین ریسرچ بکنین، شما خودتون باید درباره ارز معلومات پیدا بکنید، بعد شما خرید و فروش بکنید. ارز بعدی به نام سلر است که ما در ویدیوهای خیلی قبل که داخل یوتیوب مانده بودم گفتم که $10,000 یک ارز خریدیم، بعدش دو بار خریدیم، یک بار $10,000 و یک بارم $11,000 آمریکایی خریدم که وقت قیمتش 0.011 بود، نه بسیار پایین بود و امروز 0.30 سنت است، 0.030 سنت است و ما تقریبا بالاتر از $30,000 در فایده هستم داخل می ارز. 140 روز بود که تقریبا بود قبل بود که من خریدم ارز و امروز داخل ارز در سود هستم
و به نظر من ارز میتونه تا 1 یا 1.5 سال آینده بالاتر از 2 یا 3 سنت ببینه، یعنی 0.2 یا 0.3 شوه که پولای شما قشنگ 6 یا 5 یا 10 برابر میشه، نه میلیون برابر ولی 10 برابر میشه. فرض کنید شما $1000 امروز سرمایه گذاری میکنین، شما وقتی پولتون 10 برابر باشه و شما مثلا حداقل $10,000 می داشته باشین و بعدش ارزای خوب پیدا میکنین، برای سرمایه گذاری میکنین و همین قسم ارزای، یعنی ارزایتون زیاد میشه، پولایتون زیاد میشه و همین قسم میتونین که به استقلال مالی برسین. نه ای که با شیت کوین و پی کوین و شیبا کوین و نمیفهم نامای عجیب و غریبی داخلش میمونن، نام سگ میمونن، نام نمیفهم پیشک میمونن، نام مرغ میمونن، هر چیز را میمونن، فقط میان پول شما را از جیبتون بگیره. اینا ارزش سرمایه گذاری نداره. ارزش سرمایه گذاری را ارزای داره که ما براتون گفتم، ارزایی هست که مثلا مانند بیت کوین، اتریوم، با ارزایی که یک کار را در دنیا انجام میدن، یک مشکل را در داخل بلاک چین حل میسازن. لایر 1 هستن، لایر 2 هستن یا لایر 0 هستن. ارزایی هستن که واقعا شما میتونید برای سرمایه گذاری بکنین. در سال 2025 بینایش ببینین، در تا 2025 در بین 2025 شما میتونید که ارزا رو ببینید که تا کجا رسیده. امروز ارزان است ولیکن فردا و پس فردا و چند ماه بعد ارزان نمی باشه، قیمت های بسیار بلندتر را خواهد دیدن. و یکی از دیگر ارزها هست به نام مانترا یا OM USDT. در داخل بایننس شما میتونید ارز بخرید، مارکت ببینید، داخل بایننس هست. اگر شما صرافی بایننس ندارین میتونید لینک پایینی که در گذاشتیم در دیسکریپشن میتونید که ثبت نام بکنید و از 30% تخفیف لذت ببرین. ما پارتنرشیپ با بایننس داریم، همچنان ما مثلا کریستیانو رونالدو یا خبیر لامی اینا پارتنرهای بایننس هستن که من یکی از اونها هستم و شما میتونید از لینک پایینی که رفرال ما است استفاده کنید، 30% تخفیف، یک NFT رایگان و $600 بونus به خاطر تریدای خود به دست برید. یعنی بونس قسم است که شما ترید میکنید تا $600 از شما فیس نمیگیره صرافی. یعنی یک دغدغه‌ای از تریدرایی است که صرافی ها از پیشون پول زیاد میگیره. پس لینک ثبت نام در پایین مانده، میتونید برید وارد شوین و ثبت نامتون انجام بدین. و ارز در یک سال گذشته 1000% رشد داشته، یعنی تقریبا قیمتش بوده 0 چند سنت بوده و بعدش امروز نزدیک $1 است. تقریبا چند ساعت پیش $1 بود، یک روز پیش $1 شده بود و فعلا هم ببینین که قیمتش 0.89 سنت است. یکی از بهترین ارزهای بازار میتونم براتون بگم. ریسکش نسبت به اینا از بالاتر است چون مارکت کپش 716 میلیون است و ولوم 24 ساعتش 122 میلیون دلار است که از اینا 1 میلیارد بالاتر بود و مارکت کپش هم از این قدر بلندتر بود. پس هر قدر مارکت کپ یک ارز بلند باشه به این معنی است که ارز واجد ازی است که برایش سرمایه گذاری بکنین، ارزی است که ریسک کمتر داره و هر قدر مارکت کپش پایین باشه ارزی است که ریسک بلندتر داره. اما قسم فایده خوب اگر برای شما میته، نقص خوب هم برای شما میته. و یکی از بدیهایش است که 62% دست نهنگا است و کسایی که پولای زیاد داخل بازار مالی داره بیش از اونها است و 8000 نفر هم 8700 نفر هولدر داره، یعنی 8000 نفر ارز در والتای خود ثبت کردن، یعنی نگاه کردن، هولد کردن، هر کاری که میکنن مثلا 8700 نفر داخلش هسته. و ارز دیگه به نام پیکسل است. ارز پیکسل در حوزه گیمینگ فعالیت میکنه، بزرگترین ولیوم یا مارکت گیمر در وب 3 داره و شما در مورد وب 3 اگر نمیفهمید در گوگل لطفا نوشته کنید وب 3 چیست، در موردش بخونید. خیلی یک مبحث بزرگ است، یک مبحث است که گیم چنجر است، یعنی گیم بازی تغییر میده، سوشال میدیای جدید است و خیلی هم قدرتمندتر از این سوشال میدیایی که فعلا داریم است و داخل وب 3 یا جنریشن جدید فعلا ما در وب 2 قرار داریم. وب 2 که یوتیوب، گوگل، هر چیزی که میبینید اینا وب 2 است. وب 3 بالای بستر بلاک چین میه و هر کس از خود داده‌های شخصی خود داره و پرایوسی خود داره. یعنی وقتی من اینجا برم داخل شهر، گوگل میفهمه، تمام اپلیکیشن های داخل تلفنم از میفهمه که من از اینجا تا شهر رفتم یا تا بازار رفتم و میفهمن که برای من چی در ادورتایزمنت یا اعلانات برای من بیاد. شما در مورد تیکت طیاره صحبت میکنین، چند دقیقه بعدش شما وقت داخل فیسبوک اینستاگرام شوین تیکت های طیاره برای شما میاد. چرا؟ به خاطر که هم شما را میشنوه، هم شما را میبینه. هر جایی که میرین شما، یعنی پرایوسی یا حریم شخصی شما زیر پا شده و وب 3 میگن نه، هیچ کس اجازه نداره که کار انجام بده و ما برای هر کس حریم خصوصی داریم و هیچ کس نمیتونه کار انجام بده. پس ما میتونیم که
داخل وب 3 پروژه که لانچ میشه، مثلا تو بخش گیمینگ اگه شما گیمینگ دوست دارین میتونین که وارد از این ارزها شوین، ببینین که چه کدام ارزاست و آیا واقعا ارزش سرمایه گذاری داره یا نداره. بعد شما میتونین داخل سرمایه گذاری کنین. این ارزها رو گفتیم خودم هولد کردیم، خودم میخرم، خودم میفروشم و خودم بالاشون ریسک میکنم. شما میتونین برین خودتون ریسرچ بکنین، خودتون ببینید که آیا واقعا این ارزها رو بخرین یا نخرین. از ارزهایی که گفتم بازم پدر مادردار نیست، ارزش سرمایه گذاری نداره، لطفا سرمایه گذاری نکنید. بعدش پولای خود از دست میدین، بعدش میگین که کریپتو ارزش سرمایه گذاری نداره، با کریپتو نمیشه پول به دست بیاریم. بله نمیشه، در صورتی که تو درست سرمایه گذاری نکنی. اگر درست سرمایه گذاری کنی کریپتو پول برای شما میده. چرا برای شما پول نده؟ درست است نه؟ پس درست سرمایه گذاری میکنی، ارز خوب میخری، هولد میکنی. اگر نیاد هستی، اگری که یعنی تازه کار نیست، یه ذره میفهمید در مورد ارزها، میتونی که روزانه ترید بکنی. اگر هیچ چیز نمیفهمی میتونید در صنفای وی آی پی ما بی از 0 تا 100 یادتون میتیم. صنفای خصوصی ما اگه خرید فروشی که من انجام میدم اونجا میگذارم. این ارزایی که شما میبینین ما داخل از این خیلی سود گرفتیم امروز بچهای وی آی پی. و اگر شما خواستین میتونین اونجا هم درس بخواین و هم از خرید فروشای ما مطلع شوین. و تمام سیگنالایی که اونجا میتونم آموزشی است، کارهایی که خودم انجام میدم، نه اینکه تجارتی باشه. اما قسمی که میبینین داخل اینه وقتی من ترید کردم $31,000، البته $31,000 است که من ویدرا کردم داخل کارت بانکی خود روان کردم. اگر شما نمیفهمید چگونه روان میشه، ویدیوهایی در مورد ازی داریم داخل پلیلیست 0 تا 100 مونه، داخل پلیلیست صرافیاشه. 0 تا 100 برای کسایی هست که از صفر شروع کرده و نمیتونن صنفای وی آی پی برن، اونجا میتونن آموزش ببینن. راه دیگه برای شما هست. اگر شما در مورد صرافی‌ها نمیفهمید داخل پلیلیست صرافی‌ها برین و ببینید ویدیوهای ما را که اونجا برای شما آموزش ما دادیم از 0 تا 100 صرافی‌ها را. اونجا برای شما گفتیم که چگونه پول روان میکنین از صرافی‌هاتون به کارت‌های بانکیتون و از کارت‌های بانکیتون به صرافی‌هاتون. خیلی ساده است با بایننس. بازم میگم اگر لینک بایننس ندارین ثبت نام نکنین، در پایین لینکش هست. و همچنین اینستاگرام ما را فالو داشته باشین، به خاطر از اینکه بعضی از اخبار هست که من نمیتونم در یوتیوب همزمان قرار بدم چون ویدیو نیاز به ادیت داره و بسیار چیزا داره. میتونم که در لحظه برای شما استوری بونم. حتما اینستاگرام در دنبال داشته باشین. تمام مطالبی که شما نیاز دارین تحت پوشش قرار میدم هر روز که شما از بازار پس نمانین. مثلا این ارزایی که چند وقت قبل زمانی که سلر با قیمت 0.11 یا 10 سنت بود خریده بودم که امروز میبینید که چقدر سود هستم. و همچنان نیوزهای دیگه هست و کارهای اکتیویتی روزانه هم هست. بایننس مثلا پولای ما قید کرده بود تا اینکه من ایراز هویت نکنم و بعدش این ارزایی که من کشیدم از داخل بایننس $31,000 را با کارت بانکی خود روان کردم. اینا را مکمل برای شما به شکل آموزشی داخل اینستاگرام خود من قرار میدم که شما میتونید اینستاگرام ما داشته باشین به خاطر اخبار و به خاطر یعنی اخبار جدید که چی کار باید انجام بدین داخل کریپتو ما رو داشته باشین دنبال. و خوش میشم اگر نظریاتتون رو برای من بنویسین که شما چی نظر دارین درباره محتویاتی که ما برای شما میسازیم و چی میخواین در آینده ببینین از ما، در مورد چی چیزا صحبت بکنیم. آیا چیزایی که مشکلی که شما دارین واقعا نیاز به ویدیو دارین؟ اگر دارین در کامنت ها بنویسین در پایین. ما کامنت های شما رو میبینیم. هر کامنتی که لایک بیشتر دید در مورد ما ویدیوی بعدی را خواهیم ساخت. الله حافظ، نگهدار همه شما.